اگر ایرانی هستیم باید پیمان داشته باشیم. پیمان به معنی تواضع. در متون پهلوی چیزی که بسیار سرزنش میشه این رادیکال بودن از هر بر. شما به عنوان یک ایرانی باید تواضع داشته باشید. شما یک لیست کامل و خیلی جالب از این چیزی که برای اونها اولا ایرانی بودن چیست و نیست رو اینجا توضیح داده میشه. برای ایرانیان 3 مردم یا شاهنشاه خیلی مهم: رومی‌ها، چینیان یا بعد گاهی ترکان و بعد ایران ثقل زمین. البته خب این رو ما در دیگر فرهنگ‌ها هم می‌بینیم. ما درباره خوردن، غذاخوری و غیره دوره ساسانی یک متن داریم. شما به عنوان یک ایرانی که حالا در انگلیس هم زندگی میکنه، شاید بره خاربار فروشی، اگر لیست آجیل هایی که اینها در تابستون یا زمستون میوه‌هایی که میخورن نگاه کنید، میبینیم سنت چنان کانسرواتیوی که هنوز با ما هستش. تابستون باید چی خورد؟ پالودک. در زمستان چه خورد؟ آجیل، نخود، بستک. یعنی این سنت چنان کانسرواتیوی و این تمام اولین متونی که درباره این مسائل صحبت می‌کنه متون پهلوی دوره ساسانی است. از لحاظ اقتصادی، چون ریال امروزه چنان قدرتی نداره نسبت به دیگر پول‌های دیگر، باید بگم که در دوره ساسانی این سکه با قدرت‌ترین سکه دوران اواخر دوره باستان هستش. شما با این درهم آقای خسرو پرویز که نوشته فرافزود خسرو، نام شهری که ضرب زده شده و سال حکومت خسرو رو داره و شکل خسرو و آتش شاه رو هم در پشتش ضرب زده. اگر در چین بودین این سکه قبول میشد، اگر در روم بودین این سکه میتونست قبول میشه. البته رومی ها سکه طلا ضرب میکردن و به نظر میاد که بین ایرانی ها و رومی ها یک تفاهم اینجا شاید امضا شده بود که سکه های طلا اکثرا در روم هستش، نمره در فلات ایران. ولی میگم این سکه شاید از همه بهتر شناخته شده سکه در دوران اواخر دوره باستان بود. کلماتی که ما حتی امروز هنوز استفاده میکنیم، بازار در فارسی میان یا بازار، ایده هایی که ما داریم از اقتصاد یا صنعت مروارید یا تبادل مروارید در خلیج فارس که از لحاظ ایدئولوژیک هم بسیار مهم بوده در دوران ساسانی. اگر سوال داشتین شاید بتونم در زمان سوال جوابتون پاسخ بدم. فرش و غیره تمام چیزایی که حتی با ما امروز هستش رو ساسانیان هستن که برای اولین بار درباره اون صحبت میکنن و به عنوان یک قدرت اقتصادی مطرح میکنن. بازی هایی که امروز شاید در انگلستان خیلی معمول هست مانند چوگان، بله، بازی است که انگلیس ها موقعی که هندوستان رو مستعمره کردن بازی رو دوباره زنده کردن و البته خود در ایران تا دوره صفوی که بازی میشد. این بازی اولین متنی که درباره این بازی نوشته شده در یک متن پهلوی هستش یا چند متن پهلوی. در دوره ساسانی بوده که اولین ما سند رو داریم که این بازی انجام میشه. حالا ساسانیان ادعا کرده نه مهم نیست، ولی خیلی جالبه که اولین متونی که درباره بازی چوگان صحبت میشه در متون پهلوی در دوره ساسانی. بازی شطرنج و نرد. شطرنج بازی هندیه. جوری که بازی امروز میشه نوعی است که ساسانیان اون ادعا کردن. در هند در 4 گوشه بوده با تاس کنار زده میشه، 2 نفره میشه. به اسپانیا که میرسه ملکه به جایگزین وزیر میشه و بازی امروز هستش. اولین متنی که درباره اصلا اهمیت این بازی چیست رو در دنیا ما در فارسی می‌بینیم. متنی که شاید به قرن ششم برسه، دوران خسروانشیران. همچنین تخت نرد. بر حسب داده‌های ساسانی ما می‌دونیم اگر یک نفر آدمی است فرهنگی، ما میگیم فرهنگی، اونها میگن فرهنگ، فارسی میمانه، شما به فرهنگستان میرفتید. به فرهنگستان برای آموزش این که اصلا ایرانی بودن چی. قسمتی از این فرهنگ آمادگی جسمی بوده که جزء اون همونطور گفتم چوگان هست و شاید شکار. برای آزمایش فکری شما شطرنج و تخت نرد بوده. ما انواع اقسام سیستم نوشتاری حتی توضیح داده میشه که شما موقع مدرسه میرید باید
باریک نوید باشیم و درشت نوید مثل کلاس خط خودمون باید انواع خط‌ها رو یاد بگیرید. ببینید سنتی که اولا تا نسل من شاید بعد من دیگه که کلاس خط نداریم این ادامه داشته و دانستن تاریختون، گذشته‌تون. اینها همه چیزهایی هست که شما در فرهنگستان یا فرهنگستان دوره ساسانی کسانی که میرفتن می‌آموختند. همونطور گفتم بازی شطرنج رو ما معمولاً می‌دونیم که یک ملکه داره که در اسپانیا ابداع شده، یک حالا نقاشی از اون دوره، ولی از هند به ایران و ایرانیان هستن که اون رو تغییر میدن و بعد به دنیای اسلام و غیره میده. این هم یک نسخه خطیه که داره توضیح میده. اولا این عکس خسرو انوشیروان در یک سمت نشسته با وزیر بزرگش بزرگمهر و در سمت دیگه وزیر هند هست که این بازی ها رو آورده و ایرانی‌ها سر در میارن. باز یک دید ایدئولوژی که درباره بازی شطرنج و غیره. شما که نقاشی رو میبینید خب در انگلستان که خیلی معمول هست دیگه این بازی، اقلا در فیلم های تاریخی که شما یک سری حالا میشه گفت نوجبا دارین یا نایتس که دارن جاوستینگ میکنن، به فارسی اون هست نیزه بری، ما کلمه فارسی میانی اون داریم. اولین نسخه اروپایی که حتی صحنه نیزه بری رو نشون میده در قرن نهم یا دهم میلادی. کسی قبل از اون به من چیزی نگفت. قبل از اون 600 سال قبل از اون در ایرانه که ما بازی نیزه‌بری یا جاوستینگ رو می‌بینیم. حالا آیا این بازی همون بازی است که به اروپا منتقل میشه یا خیر، من سوادشو ندارم. همکاران من که در اروپا روی برونوسا کار می‌کنن می‌بینن ایرانی‌ها دارن با دو دست این نیزه‌بری رو می‌کنن، در صورتی که ما در اروپا یک دسته این کارو می‌کردیم. ولی باز خیلی جالبه و این یک جزء ورزش و آمادگی بوده. این صحنه به احتمال زیاد نبرد شاپور با برادرش هرمز هست که بعد میره به قسطنطنیه. این هم یکی دیگه از این صحنه‌های نبرد از قرن سوم هستش و این فرق می‌بینید که البته کله پا شده تقریبا. و اگه کمی نزدیک‌تر نگاه کنید شما می‌بینید که به نزدیکی میتونید ببینید در روی کله این نجیب زاده یک آرم هستش، حالا میشه گفت نشان خانوادگی یا تامغا. در دوره ساسانی همچنین ما میبینیم که یک سنت بسیار جالب اینه که خاندان‌ها نه تنها خب قسمتی از این ایران شهر بودن، از لحاظ خانوادگی هم سنت بسیار مهمی داشتن و سعی میکردن با نگاه داشتن این علامت‌ها این سنت رو ادامه بدم. ما موقعی مثلا من در کمبریج هستم یا آرتفاکولیس اینها رو میبینم چقدر عالی. این مهمه که در مملکت خودمون هم این سنت وجود داشته، حتی آن دانشگاه تهران و بر حسب یکی از همین نشانهای ساسانی است ابداع شده و این هم یکی از نایت‌های انگلستان هستش حتما که اینجا هستش. فقط من میخوام بدونید که چند قرن قبل از اون خسرو پرویز این کار رو، یعنی این نوع زره پوشیدن و نیزه‌بری رو در ایران به نظر می‌رسه که ابداع کرده بوده. و این نیستان رو ما باید توجه کنیم. برای ساسانیان من فکر کنم کسی که ایرانی بوده که فرهنگ اسلامی رفته تمام این خواص و یا میشه گفت تعالیم رو باید می‌داشته تا یک ایرانی باشه. بدون شک این برای نوجوا بوده. نمیتونم بگم در سطح جامعه این مسئله باب بوده، ولی به هر حال قسمتی از این ایده ها حتما در جامعه هم وجود کرده. و برای اینکه انسان کاملی باشیم شما باید هم تمام این داده ها رو بیاموزید. در پایان میگم برای من اقلا مهمترین چیزی که از این دوره می‌بینیم همین ایده ایران یا ایران شهر است. حالا ایران شهر میتونه یک استان باشه، میتونه ایران امروزی باشه، ایران دوره قاجار باشه. ایده ایران یعنی یک تمدنی که یک بار فرهنگی داره با یک تاریخ سوای مرزهای امروزش، ایده است که ساسانی ها ابداع کردن و تا امروز هم با ما هستش. برای همین من فکر می‌کنم دوره ساسانی یکی از دوران درخشان تاریخ ایران هستش. خیلی ممنون.
بسیار سپاسگزار جناب مدیری، تشریف داشته باشید که چون صحبت رو کوتاه‌تر کردید وقت بیشتری هستش برای اینکه سوال و جواب و اگر موضوعی هستش. دوستان اگر سوالی صحبتی هم آقای دکتر قاسمی بفرمایید. تشکر میکنم از فرمایشاتتون، خیلی استفاده کردم. این لایحه دفاعیه ساسانی گفتگو جالب بود و مستفید شدیم. اما ولی سوالم نیست که بنابراین به عنوان محقق تاریخ آیا قبول دارید که اختلاف طبقاتی بود؟ آیا قبول دارید که مداخله روحانیت در حکومت مثل الان که در ایران این شرایط خودفرماسی بود؟ آیا قبول دارید که چند سال هم نوشته که اگر که یک کارگری بچه‌ش رو در اجازه نداد این مسائل مؤثر نشد